اللهم اجعل محياي محيا محمد وآل محمد ومماتي ممات محمد وآل محمد معنای سادش اینه که خدای عزوجل یه جوری قرار بده که من تو دنیا تا زنده هستم زندگی من، پول من، عمر من، معاشرت من، برخورد من همش اونجوری باشد که اهل بیت علیهم السلام بودن. محیا با قول علمای علوم ادبیه مصدر میمیه. محیا یعنی حیات. حیات تاش خودش زائده است از حیواس و حیایه، یعنی زندگانی من این حیات دنیا مثل اهل بیت باشه، زندگانی اهل بیت. مردن منم مثل مردن اونها بشه، یعنی عاقبت بخیر. 100% که نمیشه، امکان نداره مثل اهل بیت، اینا استثنان. اما اونقدرش که امکان داره، مثل لقد کان لکم فی رسول الله اسوة حسنه. یعنی چی؟ یعنی مثل پیغمبر عمل کنید. میشه 100% مثل پیغمبر عمل کنید؟ نه، اونقدری که امکان داره. شکی نیست این قرینه خارجی است.